روز سوم، هدیه رها کردن. برای پاکیزه نگه داشتن ظرف آگاهی خود باید بتونید هر چه را از گذشته درون آن انباشته شده رها کنید. هنگامی که جوان هستید، پیش از آن که با انسانها و تجربیاتی روبرو بشید که شما رو آزرده و زخمی بکنه و آتش درونتان را فرو بنشانند، حالت نابی از بودن و زیستن رو تجربه می کنید. با هدیه امروز و یکی دیگر از عوامل اصلی تغییر، یعنی رها کردن، میتونید به عمق پاکسازی آگاهی رفته و هر آنچه شما رو از اون حالت ناب، ذهن معصوم، قلب پاک و جسم نیرومند نوجوانیتان دور کرده رها کنید. همه دگرگونی ها زمانی آغاز میشه که بتونید زندگی و تجربه هاتون رو با نگاهی نو بنگرید. هنگامی که گذشته خود را مرور میکنید، مانند آن است که به جستجو در زیر پله متروکه‌ای میرید که سالها کسی آنجا نبوده یا تمیز نشده. وقتی شهامت کافی برای قدم گذاشتن به آن زیر پله را پیدا کنید و مجهز به قدرتمندترین سلاح تغییر باشید، پاکسازی اونجا رو با آرامش و اطمینان انجام میدید. بیشتر مردم سعی میکنن به تنهایی به تمیز کردن زیرزمین خانه‌های خود بپردازند و به همین دلیل اغلب از بوی گند و تهوع‌آور وسایل پوسیده، قدیمی یا مرده دچار ترس یا خستگی بیش از حد میشن و در نهایت بعد از چند دقیقه یا چند ساعت پشیمان میشن. از پله ها بالا میان، در رو قفل میکنن و دیگر پشت سر خود را هم نگاه نمی کنند. پس از آن هر چقدر نیز بکوشند خود را متقاعد کنند زیر زمین کثیف و چرک گرفته‌ای در اعماق خودآگاهشان وجود ندارد، هرگاه تحت فشار قرار بگیرند، زیر زمین را دوباره به یاد خواهند آورد. تصور کنید برای هر جمله آزاردهنده‌ای که شنیده اید یا رفتار ناحقی که با شما شده، مقداری سم وارد جریان خونتان شده. به تمام آدم‌هایی که در طول سالها روی شما تأثیر منفی گذاشتن فکر کنید. به همه آدم‌هایی که به شما حرف‌های از این قبیل زدن. آن کار رو درست انجام ندادی. اشتباه کردی. باید مهربان‌تر باشی. خیلی کودنی. هیچ کس عاشق تو نخواهد شد. هیچ کاری رو نمیتونی درست انجام بدی. همیشه محتاج کمک بقیه هستی. به نظر من کمی چاق هستی. آدم عصبانی هستی. عجب آدم خودخواهی هستی. تو فقط به خودت فکر میکنی. این حرفها درست مثل ذرات سیاه سمی به آگاهی شما وارد شدن. فکر میکنید فقط اگر همین جمله ها را باور کرده باشید، چه مقدار سم در آگاهی شما انباشته شده است. حال به حرفهایی فکر کنید که خودتان به خودتان زده اید. عدم احساس امنیت و نگرانی هایی را به خاطر بیاورید که تمام مدت در شما رخنه کردند و قضاوت های ترسناکی رو که به عنوان حقیقت باور کرده اید. من آنقدر که باید خوب و باهوش و تحصیل کرده و زیبا و با استعداد نیستم. من به اندازه فلانی خوب نیستم. همه ی حرفای مخربی رو که در طول سالها به خود زده اید، مانند قطرات ریز آفت‌کش تصور کنید که وارد آگاهی شما شده و اجازه نمیده کمال، شکوه و الوهیت خودتون رو ببینید. چه مقدار از آن سموم هنوز در آگاهی شما وجود داره؟ این قطرات زهرآلود چقدر غلیظ و چسبناک هستند؟ میان شما و روحتان کجا ایستادن؟ اکنون که از این مسمومیت داخلی آگاه شده اید، سعی کنید شکلی برای آن مجسم کنید. چه اندازه‌ای دارد؟ چه رنگی است؟
وزن آن چقدر است؟ چه تأثیری بر بدن شما دارد؟ آیا می توانید ببینید 1 تن کپک سمی را در زیر پله روان گرانقدرتان حبس کرده اید؟ حال که با این سختی به ازدحام و بوی نامطبوع هزار توی درون خود پی برده اید، وقت آن رسیده که در را باز کنید و شروع به دور ریختن تمام انباشته های پوسیده و مسموم نمایید. وقت آن است که رها کردن را آغاز کنید و اجازه دهید خداوند زیرزمین ذهن و روح شما رو از سموم گذشته پاک کنه. هنگامی که کار تمام بشه، چنان شعفی در وجودتون احساس خواهید کرد که هر بار به زیرزمین خود سر بزنید احساس سبکی کرده و غرق در لذت می شوید. مراسم پاکسازی. کمی وقت بگذارید و در این باره بیندیشید که چه چیزهایی طبیعت بکر و خالص شما رو فاسد کرده. همینجا و در همین لحظه چیست که همانند ذرات سم فضای پاک قلب شما رو مسموم میکنه؟ سعی کنید بفهمید این مسمومیت چگونه به شما آسیب رسونده. از مقیاس 1 تا 10 با فرض اینکه 1 نه چندان و 10 غیر قابل شمارش باشه، محاسبه کنید این تلمبار سموم ذهنی و عاطفی تا چه حد جریان خوشبختی شما رو مسدود کرده و در هر یک از زمینه‌های مهم زیر شور حیات رو از شما ربوده است. برای هر مورد دور یک عدد رو خط بکشید. عزت نفس، اعتماد به نفس، انرژی جسمانی، خلاقیت، شور و شوق، بینش، آینده، احساس آرامش، قدرت عشق ورزیدن، توان محبوب بودن. با به خاطر داشتن این نکته که حقیقت شما رو آزاد خواهد کرد، در یادداشت‌های روزانه به بیان و اقرار حقایقی بپردازید که همکنون نیز آگاهی شما رو مسموم می‌کنند. چیست که در گوشه‌ای از روانتون کمین کرده و بر قدرت عشق ورزیدن، شاد بودن و موفقیت شما تأثیر منفی میگذاره؟ وقت بگذارید و تصویر آنچه را در پس ذهنتان پنهان شده بکشید. چه اندازه، شکل، رنگ و وزنی داره. همچنان که این نقاشی را میکشید به خودتون اجازه بدید خارج شدن آنچه روح و روانتون رو آلوده ساخته احساس کنید. اجازه دهید رها شدن اون رو از تک تک اعضای بدنتان، از جسم و روحتان احساس کنید. به یاد داشته باشید اگر بتونید سموم انباشته شده رو از خود بیرون کنید، مجبور نخواهید بود آنها رو درون خود تلمبار کنید. غذای روح. از زخم‌های گذشته رهایی یافتم. تمرین صبحگاهی. تقویت نیروی جسمانی. نیروی جسمانی شما اکنون در چه وضعیتی است؟ از مقیاس 1 تا 10 خود را کجا ارزیابی می کنید و دوست دارید آخر روز کجا باشید؟ نیت شما برای امروز چیست؟ برای تقویت و پرورش نیروی جسمانیتون چه هدفی میتونید برای خود تعیین کنید؟ اولین احساسی که میخواید از تحقق یافتن هدف خود به دست آورید چیست؟ چه کاری باید انجام بدید تا مطمئن بشید
هدف شما جلوه حقیقت به خودش گرفته. از چه کارها، افکار یا باورهایی باید دست بکشید تا به نیت امروز خود دست یابید؟ چه دعا، جمله یا عبارت شفابخشی رو میتونید هر روز با خود تکرار کنید که روحتون رو تسلی و هدفتون رو تجلی بخشد؟ در طول روز چند بار به شنیدن آن جمله نیاز دارید؟